کتاب رو نویسنده با اینکه آدم دانشگاهی و آکادمیک و جایگاه علمی معتبر داره و اینها، کتاب رو با خاطرات شخصی، با صداقت شخصی واقعا کامل کرده، تیک تیک تیکه. توش داستانه شخصی خودش رو هم میگه. از جمله داستانی که میگه واسه همین اول کتاب خوبه، میگه که من دوربر 40 سالم بود، شروع کردم رمانای عشقی خوندن. رمان نه، گفتم به من بگو رمان. رمانای عشقی خوندن و شوق داشتم، به خاطر اینکه یادم بود که اولین باری که خوندم چه حالی داده بود. همش میخوندم که دوباره اون حاله رو بده، ولی هرچی میگذشت کمتر راضی میشدم. و این حکایت وقتی تعریف میکنه، این برای من آشناست، به خاطر اینکه به شکل‌های مختلف و تکراری و تکرار شونده تجربه های شبیه به این منم داشتم. شما هم احتمالاً خیلیاتون داشتین. موضوع لذت، موضوع رنج، موضوع فرار کردن، موضوع رو در رو شدن با زندگی. و اصل داستان، اصل سوال اینه که چرا چیزی که قبلا خیلی کیف میداد دیگه انقدر کیف نمیده، و چرا تو این دنیایی که همه چیزایی که باید خیلی کیف بده، یا حالا همش هم اگه نه خیلیاش در دسترس هست، اینقدر رنج میکشیم. دنیا خیلی عوض شده. همین چند قرن پیش ملت در دنیای زندگی میکردن که کم بود. قانونش این بود که همه چی کمه. محدودیت، اسکرسیتی، سکه رایج اون دنیا بود. چیزی که همه داشتن این بود که همه نداشتن. غذا کم بود، لباس کم بود، سرگرمی کم بود، چیزایی که خوش بگذره باهاش کم بود، بازی کم بود، اطلاعات کم بود، خبر کم بود، سوژه برای فضولی کم بود، سوژه برای خیال پردازی کم بود، فانتزی کم بود. الان که اینطوری نیست که. الان ما در دنیای فراوانی زندگی میکنیم. انواع غذا هست، انواع اخبار، و هی میتونی سرتو با خرید کردن گرم کنی، بازی کنی، تکست بدی، اینستاگرام کنی، یوتیوب کنی، توییتر، پورن، انواع بیشماری از محرک‌های لذت بخش با قدرت اثرگذاری خیلی خیلی زیاد صبح تا شب، شب تا صبح ما رو پر کردن. پس همه چی هست، همه اسباب خوش گذشتن فراهمه، ولی خوش نمیگذره. یعنی وضعیت رضایت بخش نیست. نه چون که اینستاگرام بد شره، اصلا یک نارضایتی، یک ناخوشی پنهانی انگار وجود داره. هر کی به نوعی، هر کسی یه جور گرفتار، هر کسی اعتیاد خودشو داره. و این اعتیادا درسته که زندگیمونو مثل یه معتادی که مثلا تو تلویزیون قبلا شاید دیده باشیم اینا، اونطوری زندگیمونو نترکونده، ولی واقعیتش اینه که رو کیفیت زندگیمون اثر گذاشته. این کتاب اگر تا حالا معلوم نشده درباره همینه، درباره این اعتیاد هاست، درباره این خرد اعتیاد هاست، و البته درباره این که اینا چیان، چطوری کنترل زندگی رو از دست ما گرفتن بیرون و ما چه کارایی میتونیم بکنیم که کنترل زندگیمون رو پس بگیریم. اسم کتاب ولی چی بود؟ ملت دوپامین. چرا؟ به خاطر اینکه هر جا حرف از لذت و لذت بخش بودن و ایناست، پای دوپامین وسط. یعنی اگه میخوام ببینن یه چیزی چقدر لذت بخشه، نگاه میکنن که چقدر سیستم دوپامینی ما باهاش درگیر میشه. حالا خرید آنلاین باشه، اون رمانایی باشه که خانم نویسنده میخوند، یا هر کار لذت بخش دیگری باشه. اینو با این میسنجند و حالا بعداً میبینیم اعتیادآور بودنش رو هم باز دوباره با همین دوپامینی که باعث ایجادش میشه ارزیابی میکنن. پس موضوع کتاب این خرد اعتیاد هاست و واقعا یه انقدر ریز انقدر قدم قدم مسیر حرکت ما رو تو زندگی عوض میکنن بعضی وقتا که ما گاهی متوجه نمیشیم اگر که نگاه نکنیم آمار استفاده موبایلمون رو، یا بعضی وقتا هم از ترس اصلا نگاه نمیکنیم. شاید متوجه نشیم که مهمترین کاری که من در یک هفته گذشته کردم، بیشترین وقتی که من در یک ماه گذشته صرف کردم، بیشترین زمانی که من در یک سال گذشته صرف کردم، رفته پای شومگردی، رفته پای همینطوری اسکرول کردن در اینستاگرام و توییتر و تیک تاک و امثال اینا. اینو باید اینو اگه نفهمیم از کجا اومده، کاری براش نمیتونیم بکنیم. و برای اینکه اینو بفهمیم باید موضوع لذت رو بفهمیم و مخصوصاً رابطه لذت رو با درد بفهمیم. به خاطر اینکه یک حرف مهم کتاب اینه که لذت و درد دو روی یک سکه هستن. یعنی ما مغزمون یه سیستمی داره که باهاش هم لذت رو پردازش میکنه هم درد رو پردازش میکنه. سیستم یکیه.
اینو که بفهمیم و مخصوصا اگه جلوتر بفهمیم که این یک الاکلنگه، یک ترازوی دو کفه‌ایه که یکیش بیاد پایین و یکی میره بالا، اون یکی میاد پایین یکی میره بالا، اون وقت شاید شانسمون بیشتر بشه برای اینکه یک کارایی بتونیم بکنیم، یه حرکتایی بکنیم که این بالا پایین شدن خیلی هم دیگه بی حساب کتاب نباشه که ما رو بکشد هر جا که خاطر خواه اوست. لذت و درد اینا یک تعادلی دارن با هم، باید یک تعادلی داشته باشن با هم دیگه که شما نمیفهمیش مگر اینکه بری اون جاهایی که این تعادل خیلی به هم ریخته اونجاها رو نگاه کنی. میگه اونایی که درگیر اعتیادن اینا اونایین که این تعادل توشون خیلی به هم ریخته. معتاد یعنی چی؟ تعریف کلی اعتیاد اینه مصرف مداوم و اجباری یا بدون کنترل، کامپالسیو یک ماده‌ای یا تکرار یک رفتاری که برای خود آدم یا برای دیگران آسیبزا باشه. خب اینطوری که تعریف بکنیم که ما یک ماده ای رو مصرف بکنیم یا یه رفتاری رو داشته باشیم بدون کنترل که آسیبزاست برای خودت یا برای دیگران و اینا، میبینی که خیلی از ما اعتیادهای کوچیک و بزرگی در خودمون میتونیم پیدا بکنیم. ما الان داریم در یه دنیای زندگی میکنیم پر از لذت‌های فوری بسته‌بندی شده آماده. در نتیجه ما میشیم مثل معتادی که برای اینکه به مواد برسه تا سر کوچه هم لازم نداره بره، هر لحظه ای مواد بخواد میتونه موبایلش رو باز کنه و خودش رو غرق کنه در لذت مثلا خریدن چیزایی که بهشون نیازی نداره یا چرخ زدن در انواع سوشال میدیا یا غرق کردن خودش در انواع پست و زندگی‌های دیگران و یا اینکه آدم همینطور قشنگ خودش رو بذاره در جریان، در مسیر جریان انواع پستا و چیزایی که حالا یکی درست کرده و با الگوریتمی اومده جلوی ما و اینا. درست مثل اون کسی که یه قرص مخدری رو میخوره یا یه ماده‌ای رو میزنه میره، یا این سیگارای شیک بیبویی که آدما میکشن، نیکوتین رو خیلی سریع هر لحظه هر چقدر اینا وارد بدن میکنه با طعم‌های مختلف دیگه اون ناراحتی‌های بو و فلان و اینا رو نداره. واقعیتش اینه که ما در دنیایی هستیم که کلی چیزای حالا شیمیایی و دیجیتال و اینا عرضه میشه که اصلا قبلا وجود نداشته. اگر بوده انقدر شدید نبوده، اگر بوده انقدر دسترسی و استفادهش راحت نبوده و اینا خیلی سخت. زندگی کردن اینجا خیلی سخته. اینجا به قرصی میقرصی، به قول یارو وا بدی وا میدی، همه چیز مهیاست که ما خودمون رو رها کنیم و همین کارو میکنیم و خب خطرناکه دیگه. میگه نویسنده که من یه بار رفتم یه مؤسسه سخنرانی کنم درباره مشکلات مصرف مواد و الکل و این صحبت‌ها. بعد یه بروشورایی گذاشته بودن که آدما بردارن. دیدم همه این بروشورا یه جوری دارن درباره شادی و شادکامی و هپینس و اینا صحبت میکنن. عادت شادکامی، خواب برای شادکامی، شادی در دسترس هست، 50 کاری که شما را شاد میکنن، روش‌ها و استراتژی‌ها و کارهایی که برای شادی میکنید را بهینه کنید. میگه من فکر کردم که آره ببین دنبال کردن شادی و شادکامی شخصی و اینا شده هدف مدرن ما واقعا. یعنی پیام اینه که دنبال شادی باید باشی، از صبح تا شب پیام اینه، فرمول شادی رو پیدا کنی و دنبال شادی باشی و خوشبختی باشی. اما چرا وقتی که پیام فراگیر اینه، حالا امکاناتم که زیاده، آمار نشون میده که اون چیزی که داره زیاد میشه شادی نیست، اون چیزی که داره زیاد میشه مشکلاته، اون چیزی که داره زیاد میشه نارضایتیه. در حالی که والدین نگرانن که هر حرکتی یک آسیب و جراحت روانی بشه در بزرگسالی یقه بچه رو بخواد بگیره، هر تجربه چالشی بخواد باعث اختلال و مشکلی در آینده بشه. از اون ور میبینی که همه این تلاش ها که مثلا بچه در معرض چالش و استرس و مشکلی نباشه نتیجه عکس داده و این ذهن آدمو میبره به اینجا که نکنی که این تلاش مدام برای اینکه بچه رو و خودمونو از هر سختی دور کنیم باعث شده باشه که اصلا از سختی هراس داشته باشیم، بترسیم بیشتر. اتفاقی که میگه توی پزشکی هم یه جورایی افتاده. میگه پزشکی امروز دنبال دنیای بدون درده. میگه تا اول قرن 20 دکترها فکر میکردن که یه حدی از درد لازمه برای اینکه بیمار بتونه بره به سمت بهبودی، یه مقدار دردی باید بکشه. البته واقعا شاهدی وجود نداره که درد باعث بهبود سریع‌تر مثلا بافت‌های آسیب دیده بشه، اما شواهدی داریم که نشون بده مسکنای مشتق از تریاک، اوپیویدها، اینا روند بهبود رو کند میکنن. ولی به نظر میرسه که ما همچنان دنبال آروم کردن درد، از درد بیشتر میخوایم فرار کنیم تا حتی خود مریضی. خیلی عجیبه ها. میگه از دکترها امروز انتظار میره که
درد رو محو کنن. اگر درد رو نتونن از بین ببرن انگار شکست خوردن، نقششون رو نتونستن اجرا کنن. ما هر نوع دردی رو انگار خطرناک میدونیم و دردای خیلی شدید بگذاریم، دردای متوسط و معمولی رو هم انگار که نمیتونیم تحمل کنیم. و نه فقط در جسممون، از دردهای روانی هم، از کوچکترین دردهای روانی فوراً میخوان خلاص بشن آدما، انقدری که حتی نمیذارن حوصله‌شون سر بره. اینکه آدم میترسه که وای بیکار نشستم حوصله‌ام سر نره، برم خودم رو سرگرم کنم، برم حواسم رو پرت کنم، این از اینجاست. از درد سر رفتن حوصله هم میترسی. اینا رو هر کسی فکر کنه میتونه احتمالاً نشونه‌های پیدا کنه. اگر توی یک جمع 4 نفره 4 نفر نشستن دارن صحبت میکنن، یک کسی نمیتونه جلوی خودش رو بگیره و به محض اینکه مثلا 20 ثانیه، واقعا 20 ثانیه هم نه، 10 ثانیه سکوت حاکم میشه، موبایلش رو در میاره، شروع میکنه به شومگردی. وقتی از دقیقه های محدودی که یه پدر مادری میتونن کنار بچهشون باشن میزنه میره تو موبایل، اینا نشونه اینه که وضع واقعا و عمیقا خرابه. وقتی که ظرفیت یک سکوت کوتاه رو نداریم، از سکوت دردمون میاد، از حوصله سر رفتن میترسیم و نمیخوایم اونطوری بشه که یه وقت بهمون بد بگذره، پس ازش در میریم، نشونه نگران کننده این. و فقط هم نشونه نیست. من میتونم سوالم بپرسم آقا باریکلا در رفتی از اون حوصله سر رفتن، در رفتی نذاشتی حالت بد بشه، الان چطوری؟ خوبی؟ اذیت نشدی؟ الان دیگه خوبی؟ نیستی که خرابی که پس چرا وضع اینه؟ اگر که این همه دلایل خوشحالی و ابزار خوشحالی هست و میریم تو خوشحالی، پس چرا اینه وضع؟ چرا همه پایینن؟ چرا مصرف انواع ضد افسردگی ها در سر تا سر جهان مدام داره میره بالا؟ همه داریم از درد فرار میکنیم، یکی قرص میخوره، یکی ولو میشه جلو تلویزیون، یکی غرق میشه تو اینترنت، هر کاری تقریبا حاضریم بکنیم که حواسمون رو از خودمون پرت کنیم، اما همه اینا دردمون رو بدتر کرده. چرا در این زمانه‌ای که دنیای انسانی از همیشه ثروتمندتر و مرفه‌تر و آزادی بیشتری داره و تکنولوژیش از همیشه جلوتره و پیشرفت‌های پزشکی هست و کلی چیزای دیگه، باز ما بیشتر از قبل داریم از درد فرار میکنیم؟ و جواب نویسنده براش خیلی جواب عجیبیه راستش. میگه که ما اصلاً داریم رنج میکشیم به خاطر اینکه نمیخوایم رنج بکشیم. دلیل رنج کشیدن ما اینه که داریم از رنج فرار میکنیم. چرا؟ چطوری؟ برای اینکه نمیفهمیم باید خود درباره رابطه درد و لذت صحبت کنیم. بریم یه خورده سراغ دوپامین. حالا ما وارد جزئیات علمیش نمیشیم، نه به خاطر اینکه شما نمیفهمین، به خاطر اینکه من نمیفهمم. ولی انقدری که میفهمم اینه که دوپامین یه چیزیه که به لذت ربط داره و به انتظار لذت ربط داره. یعنی ما وقتی هدف لذت بخشی رو دنبال میکنیم، در مغز ما دوپامین ترشح میشه، در بدن ما دوپامین ترشح میشه. یا وقتی ما انتظار پاداش داریم برای کاری، دوپامین ترشح میشه. و این دوپامین اون وقت روی بخش‌های مختلف و بخش‌های مهمی از مغز ما اثر میگذاره. برای همین هم هست، برای اینکه بخوام ببینن یه چیزی اعتیاد آوره یا یه کاری اعتیاد آوره یا نه، میان نگاه میکنن به کاری که با دوپامین میکنه. هرچی این کار یا این ماده دوپامین بیشتری آزاد کنه یا سریعتر دوپامین آزاد کنه، یعنی اعتیاد آورتره. دوپامین چیزی نیست که تو تریاک باشه. ماده اعتیاد آور خودش دوپامین نداره، باعث ترشح دوپامین میشه. مثلا میگن اگر موشی که تو قفسه یه تیکه شکلات بهش بدی، دوپامینش 55% زیاد میشه. سکس 100% زیادش میکنه. نیکوتین 150%، کوکائین 225%. مواد مخدر سنگین‌تر دوپامینی که ترشح میکنن بعضی وقتا دیگه خیلی عجیب غریبه. یک پک از متامفتامین شیشه در یک لحظه معادل 10 ارگاسم دوپامین آزاد میکنه یا باعث ترشح اینقدر دوپامینی میشه که برابره با یه همچین لذتیه. و نکته مهم اینه که هر چیزی، هر کاری که باعث بشه دوپامین زیاد بشه اعتیاد آوره. اصلا حرف اینه، داستان اینه، گرفتاری اینه. چرا؟ گفتم دانشمندان میگن که اون جای مغز، اون بخش مغز که درد رو پردازش میکنه، همون جایی که لذت رو پردازش میکنه، یا با هم خیلی همپوشانی دارن. مکانیزم کارشون هم دقیقاً برعکس همه. یا میشه گفت مثلا یه جور الاکلنگه، یه طرفش لذته، یه طرفش درده. اگر شما یک لذتی تجربه کنی، یه بخشی از مغز دوپامین آزاد بشه، طرف لذت سنگین بشه، بره پایین، یعنی تعادل به سمت لذت به هم بخوره، خیلی کیف بکنی، اون وقت این مغز میخواد چیکار کنه؟ میخواد اینو بالانسش کنه.
میخواد الاکلنگ متعادل بمونه، میخواد ترازو برگرده سر نقطه تعادل، نمیتونه طولانی یه طرف بمونه. وقتی که به سمت لذت سنگین شد، مکانیزمای خود تنظیمیش راه میافتن که برش گردونن به نقطه تعادل. خودشون راه میافتن، آگاهانه نیستن، خود به خود کار میکنن. و چطوری برمیگردونن به نقطه تعادل؟ با اون چیزی که عکس لذته، با درد. فقط مال مغز نیست، خیلی از فرآیندها در بدن هستن که این مکانیزمای خود تنظیمی رو دارن. سیستم از تعادل که دور بشه یه مکانیزمایی داره که دوباره متعادلش کنن. حالا این کجا خطرناک میشه؟ اون جایی که اگه یه محرک لذت بخشی رو هی تکرار بکنی، دفعه بعد هی لذتش کمتر میشه. چرا کمتر میشه؟ چون که دفعه اولی که شما ترازو رو هل دادی به سمت پایین، بعد این از اون طرف درد اومده، اینو برده دوباره به نقطه تعادل و این نقطه تعادل هم طولانی نگه داشته. این لذت رو شما بردی طولانی تر کردی، اون دوباره طولانی تر در مقابلش درد رو آورده. توی اعتیاد به مواد مخدر هم اینو میبینیم دیگه. اینایی که مواد مصرف میکنن، مقدار مصرفشون مدام بیشتر میشه. بیشتر کیف میکنن؟ نه، بیشتر کیف نمیکنن. اینا بیشتر مصرف میکنن بلکه بتونن همون تجربه اولیه رو دوباره تکرار کنن که نمیتونن. چرا نمیتونن؟ به خاطر اینکه مکانیزمای درد اومده جلو و جلوشو گرفته. این دیگه اونجاییه که آدم وقتی که از اون چیزی که بهش معتاد دور میشه ناخوشه. ناخوشی که میتونه با اضطراب خودش نشون بده، با بیقراری نشون بده، با انواع عوارض جسمی نشون بده، وابستگی فیزیکی به مواد مخدر، به پورن، به رمانای آبکی، به هر چیزی میتونه باشه. انگار داره میگه که اگر تا حالا میزدی که کیف بده، میرسه به یه جایی که باید بزنی که دردت نیاد. یعنی مدام دنبال کردن لذت به هدف لذت رسیده به یه جایی که دیگه از اون سوژه لذت بخش لذت خاصی هم نمیبری، کیفی هم نمیده. بعد در حالت عادی هم حالت دیگه نرمال نیست، یعنی حالت بدتر از همیشه است. این چیزی که از آدمایی که درگیر اعتیاد هستن زیاد میشنوی دیگه، که بعد از یه مدتی مصرف کردن دیگه خبری از اون سرخوشی و نشگی اولیه نیست. مواد رو مصرف میکنن فقط برای اینکه عادی بشن، به حالت عادی برسن، چون اگه نکنن هزار جور ناخوشی جسمی و ذهنی و اینها میاد سراغشون. و این الاکلنگ فقط هم الاکلنگ اعتیاد نیست، این الاکلنگ برای همه لذت ها هست. این ترازو برای لذت ویدیو گیم هم هست، اینستاگرام هم هست، توییتر و تیک تاک و همه سوشال میدیا و همه بازی‌های موبایلی، همین 2024 بازی‌های ساده موبایلی، همه اینا همینطوره. همین الاکلنگو داره. یعنی تو همین کارهای ظاهراً بی‌ضرری که روزمره می‌کنیم هم میشه ازش از اعتیاد به اینترنت صحبت کرد. واقعاً صحبت اغراق نیست، بازی زبانی نیست، واقعیته. چون شبیه اعتیاده بهش نمیگن اعتیاد، چون اعتیاده بهش میگن اعتیاد. فرقش فقط اینه که احتمال اینکه آدم معتاد اینجا کارش به بی خانمان شدن بکشه کمتره، منتها کیفیت زندگی رو پایین میاره و خیلی از مشکلات و اختلال‌های مختلف روانی هم ریشش اینجا هست. در نتیجه نویسنده میگه این که آمار اضطراب و افسردگی اینقدر بیشتر شده، دست کم یک بخشش به این خاطره که انگار اغلب ما انواع اعتیادهای خفیف رو داریم. پس چیزی که فهمیدیم از این مدل اینه که هر لذتی هزینه‌ای داره و هرچی لذت شدیدتر و طولانی‌تر باشه، درد و ناخوشی و اون هنگوور بعدش هم بدتر میشه، بامداد خمارش هم بیشتر میشه. انقدری که دیگه میگه شب شراب نیرزد به بامداد خمار، به راحت نفسی رنج پایدار مجوی. میگه رنج پایدار میاره برات. و این یه پدیده جدیدیه. یه خود اگه زوم اوت بکنیم میفهمیم چرا یه پدیده جدیدیه در مقیاس تاریخی ما روی زمین. واقعا داستان تازه است، به خاطر اینکه ما عادت نداریم. ما کاکتوس هایی بودیم که حالا اومدیم وسط جنگل بارانی داریم زندگی میکنیم. انسان شکارچی گردآورنده‌ای که تمام روز باید میگشت یه چیزی پیدا کنه بلکه بتونه بشینه به نیش بکشه، الان همون انسان با همون مغز با همون بدن میره توی سوپرمارکت سس خردل از این طرف تا اون طرف چیدن، نمیدونه کدومو انتخاب کنه. معلومه این سیستمش برای این ساخته نشده، معلومه که نمیتونه به راحتی خودشو توی این دنیا پیدا کنه و مدیریت بکنه. براینده این وضعیت میشه این که از یه طرف برای اینکه لذت ببری پاداش بیشتری لازم داری و از اون طرف هم کوچکترین ناراحتی میتونه درد زیادی برات درست بکنه.
یعنی بیسلاینمون عوض شده، این حالت پایمون عوض شده، هم در سطح فردی عوض شده، هم در سطح اجتماعی عوض شده. ما لازم داریم که اون الاکلنگ لذت و درد رو برگردونیم به یه نقطه‌ای که بتونیم از چیزهای معمولی در زندگی هم لذت ببریم دیگه. مدام درگیر ناخوشی نباشیم. زندگی به خودی خود سخت هست، دستی سخت‌ترش نکنیم. بیسلاینمون رو باید درست کنیم دوباره. نکنی چون ترازوی درد و لذت اونجا نشسته، همچی یه مقدار بهت خوش بگذره یه ریزی فشار میده سمت درد که وقت تعادلت به هم نخورده باشه. بعد دردت که اومد، شما چی میخوای که این درد رو بالانسش کنی؟ لذت میخوای، لذت بیشتر ولی میخوای چون درد داشتی دیگه. لذت بیشتر، بعد لذت بیشتر با درد بیشتر بالانس میشه، هی میره بالا دیگه. یه چیزی به یه جایی میرسی که اون چیزای کوچیک لذتی بهت نمیده. اونو باید آندو کنیم، باید برش گردونیم. چطوری برش گردونیم؟ نویسنده میگه من خیلی با آدمایی کار کردم که با اعتیاد درگیر بودن و در طول این سالها به یه چارچوب عملی رسیدم به یه قدم‌هایی که معمولاً آدم درگیر اعتیاد میگن اینا رو میتونه برداره. اینا کارهایی هست که میتونه بکنه به تدریج، گام به گام خودش رو آزاد بکنه. ولی قدم‌های کلیش مثلا میگه مرحله اولش اینه که باید موضوع رو بشناسیم. این خودش چند تا قدمه. یه یادآوری دیگه هم بکنم، اینا ادوایسی نیست، اینا دستورالعملی نیست که ما داریم تجویز میکنیم به آدمی که درگیر اعتیاده. آدمی که درگیر اعتیاده به احتمال زیاد این کارا رو باید با حضور مشاور انجام بده. اصلا ما وارد اون داستان داریم نمیشیم. ما داریم درباره خورده گرفتاری های خودمون صحبت میکنیم اینها. و یه قدم این همینطوری که گفتم شناختن موضوع. یعنی چی؟ یعنی مثلا میگه فکر کن شما یه رفتاری داری که میخوای ازش خلاص شی. مثلا قبل از خواب میری اینستاگرام هی چلینگ میکنی، اینستاگرام نگاه میکنی. خب یک کاری که میتونی بکنی اینه که فکر کنی واقعا من چرا این کارو میکنم؟ این چه کار کردی برای من داره؟ خیلی وقتا این رفتارها ناخودآگاهه و همین فکر کردن و دقت و تأمل و اینا یه سرنخی ممکنه به آدم بده. چون ممکنه آدم به دلایل مختلف بره سراغ یک رفتار مضر یا مخربی که لذت داره. مثلا از اضطراب خلاص شدن یه دلیلشه، سازگار شدن با دیگران یه دلیلشه، کم کردن کسالت، حوصله‌ام سر رفته بود، ترس داشتم، خوابم نمیبرد، خشم دارم، کسی به من توجه نمیکنه، درد دارم، ترس دارم. لیست واقعا ته نداره. منتها فکر کردن بهش قطعا کمک میکنه، چون که راه باز میشه که بتونی بری سراغ اصل موضوع. به جای اینکه مسکن بخوری بری بفهمی که درد از کجاست، شاید واقعا تونستی درمانش کنی. یا یه قدم دیگه، قدم خیلی مهم دیگه اینه که فکر کنی که حالا من این عادت رو که دارم، این رفتار رو که دارم، چه مشکلاتی برای من درست کرده. اینم باز یه جایی که معمولا ذهن ما ناخودآگاه از فکر کردن بهش فرار میکنه. اونی که پرخوری عصبی داره اصلا نمیخواد فکر کنه به اضافه وزن زیادش. شاید واقعا توان ذهنی و روانی اینو نداشته باشه که فکر کنه به اضافه وزنش. اما فکر کردن به این مشکلات و عواقب میتونه بازم هل بده ما رو به سمت اینکه بیشتر کنترلش بکنیم. یا یه چیز دیگه در کنار اون شناختن موضوع و فکر کردن به مشکلاتی که این رفتار برامون ایجاد میکنه، یه کار دیگه خودداریه. واضح هم است، بالاخره به نظرم نمیاد کاری باشه که جواب بده به آدم معتاد بگی آقا راه این که به اعتیادتو ترک کنی اینی که دیگه معتاد نباشی، دیگه نکشی، مسئله حل میشه. میگه خب اگه میتونستم که نمیکردم که. یعنی چی خودداری کنی؟ چه حرفیه؟ نویسنده میگه از این گریزی نیست. بالاخره باید به منطقش نگاه کنی و اگر میخوای خودداری کنی از انجام این کار، باید یه جایی متوقفش کنی دیگه. و فکرم نکنی که اینجا هیچ امیدی نیست، به خاطر اینکه اگه به اون الاکلنگ فکر کنی، به اون ترازو فکر کنی، اینجا کمکت خواهد کرد. یعنی شما اگر اون عادت رو، اون ماده‌ای رو که میخوای ترک کنی بذاری کنار، اون چیزی که سیستم دوپامینیت رو درگیر کرده بذاری کنار، یه مدتی طول میکشه، ولی بالاخره مغزت و اون الاکلنگ دوباره به سمت تعادل برمیگردن و تو میتونی یه کارایی بکنی که در این مسیر بهت کمک کنه. یه کاری که میتونی بکنی یه چیزیه که مایندفولنسه. مایندفولنس یعنی این که بتونی مشاهده کنی، مایندفول باشی، بتونی فکرای خودت رو بدون اینکه قضاوت کنی دربارش نگاه کنی. فقط نگاه کنی که این فکرت چی بود که اومد، این فکرت چیه که توی سرته. این مشاهده کردن احساس که کار سختیه، تمرین میخواد، ولی کار ریواردینگیه، کاریه که جایزش رو بهت میده، خیلی کاربرد داره. اون لحظه‌ای که شما فکر میکنی که برم یه دونه بستنی دیگه بخورم یا نخورم،
اون لحظه‌ای که فکر میکنی حالا که اینستاگرامو بستم برم تیک تاکو باز کنم یا نکنم، اگه اون لحظه بذاری رفتار خودت رو زیر ذره بین، عادتت رو، احساست رو مشاهده بکنی در همون لحظه و تلاش کنی، شاید بتونی یه سرنخی پیدا کنی که اون زیر میرا چه خبره. و کار سختیه این، به خاطر اینکه ما در موارد مختلف به شکل‌های متنوع اینو داریم از دوپامین استفاده میکنیم که یه چیزی در بریم و به محض اینکه این کار رو نکنیم همه اون چیزایی که داشتیم ازش فرار میکردیم آوار میشه رو سرمون. بر همین کار سختیه، فرار نکردن به دوپامین سخته. منتها راه حل نیست دوپامین واقعا، به خاطر اینکه حلش نمیکنه. اتفاقا نویسنده میگه ما باید به خودمون اجازه بدیم که اینا رو تحمل کنیم. وقتی بتونیم تحملشون بکنیم این تجربه معنی خیلی عمیق تری پیدا میکنه. درد رو از بین نمیبره، درد هست، ناخوشی هست، منتها شکلش در نگاه ما انگار عوض میشه. نگاهمون به این درد، به کل زندگی یه مقدار غنی‌تر میشه بدون اینکه اون درد و اون اضطراب اساساً از بین رفته باشه. و اینجوری نگاه کردن راه رو یه مقدار باز میکنه خودمون رو بهتر بشناسیم، مسئله‌ای که جلومونه رو بهتر بشناسیم و اون وقت دنبال راه حلایی که غلطه و بعضا ممکنه آسیبم بزنه نریم. وگرنه ممکنه انرژی و وقت زیادی رو صرف راه حلی بکنیم که واقعا راه حل مسئله ما نیست. کسی که پرخوری عصبی داره مسئلهش ورزش نکردن نیست که اگه ورزش کنه جلوی پرخوریش گرفته بشه یا چاق نشه. ورزش کردن به سلامتیش کمک میکنه، اما این آدم باید بره روی اون پرخوریش تمرکز کنه، با احساسهایی که پشت اون پرخوری هست مواجه بشه، اونا رو سعی کنه بشناسه. وگرنه آره ورزش خوبه ولی دوای اون گرفتاری نیست. راه حل‌های عملی چیه؟ یه بخش زیادش محدودیت‌هاییه که باید برای خودمون وضع کنیم. از قدیم هم گفتن دیگه خودتو کنترل کن، خودتو بپا. و جوابش هم اینه که من یه کنترل میتونستم بکنم که خب وضعم این نبود. ولی نه، ما واقعا قدم‌های کوچیک و بزرگی هست که باید ورداریم، محدودیت‌های شخصی هست که باید بگذاریم. مسیری که سخته برای آدمی که به مواد مخدر معتاده خیلی سخته، برای کسی که به فست فود معتاده به اون سختی نیست، ولی بازم مسیر راحت و بی دردسری نیست. محدود کن یعنی چی؟ یعنی که مانع درست کن. یه کاری کن که به راحتی نتونی اون کار رو بکنی، دم دستت نباشه. مثلا اگه کسی مسئلهش الکله، خب یکی از اولین کارهایی که میتونه بکنه اینه که توی خونش الکل نباشه. این به نظر ساده میاد ولی واقعیتش اینه که قدم بسیار بزرگیه برای خیلی از کسایی که با یک همچین مسئله دست به گریبان هستن. منتها محدودیت خیلی ظرافت داره. یکیش اینه که وقتی که ما یک عادتی، یک رفتاری رو می‌خوایم عوض کنیم، هیچ وقت موضوع محدود به اون رفتار و اون کار و اون عادت و اینها نیست. کارها و رفتارها و عادتها و روتینهای ما تنیده شدن در بافت زندگی روزمره‌مون. مخصوصا درباره الکل این رو زیاد میگن. کسی که مثلا اعتیاد به الکل داره میخواد الکل رو ترک کنه، یه مشکلش اینه که الکل خوردن رو متوقف کنه، یه داستانه. یه داستان دیگه‌ش اینه که این آدم احتمالاً زندگی اجتماعیش، تفریحاش، سرگرمیاش، معاشرتاش اینا گره خورده به الکل. اونا رو چیکار باید بکنه؟ آدمی که هر روز بعد از کار میرفته بار میشسته، هر آخر هفته با دوستاش بار بوده، اغلب رفت و آمداش ارتباطی به مصرف الکل داشته، اونا رو چی کار میتونه بکنه؟ آدمی که شومگردی میکنه، بی هدف در اینترنت میگرده و ازش ناراضیه و میدونه براش آسیب داره، میخواد عوضش کنه، گیرم که اومد و توجه کرد به اضطراب و نگران، به ترساش و به همه احساسای پنهان دیگه هم توجه کرد و تلاش کرد و همه اینا رو فهمید و اینا، تهش این آدم میمونه و همچنان چند ساعت وقت در روز که صرف موبایل بازی میشد و الان خالی شده، چیکارش کنه؟ اون وقت خالی بود که موبایل اومده بود پرش کرده بود، الان اینو از توش ببری بیرون چه کار کنه؟ چه کاری هست که درگیرش بکنه و مفید باشه و جلوشو بگیره که بر نگرده به اون چاهی که توش بود، به اون عادت قبلی. اینجاست که محدودیت لازمه. محدودیت رو باید آمد و وضع کرد و گذاشت، باید طراحی کرد، تعریف کرد. انواع محدودیت فیزیکی هست، این که مثلا شما اگه موقع غذا درگیر موبایلی، یه قانونی بذاری برای خودت که موبایل اونجایی که غذا میخوری نباشه، موبایل اونجایی که میخوابی نباشه،
محدودیت زمانی داشته باشه. من فقط ساعت 12 تا 1 روزه که میرم مثلا تیک تاک، میرم اینستاگرام، سوشال مدیا میکنم. یا چیز خیلی جالب دیگه که میگه خیلی‌ها امتحان کردن، بندازی عقب اون موجه که یهو میاد میزنه بهت که دستت میخواد بره به سمت اون چیزی که نباید بره، اون لحظه جلوی خودتو بگیری بگی که الان نه، یه ربع دیگه میام سراغت. و بعد مثلا ببینی که یه ربع دیگه اوضاع چطوری و اینو پایش کنی، مانیتور کنی. یا باز دوباره اینجا راههای جایگزین، اونجا هم پیشنهادهای خوبی داره. میگه مثلا به جای اینکه همش دنبال لذت بدویی، سعی کن تمرکز کنی رو کارهایی که باید بکنی، رو مسئولیت‌هایی که داری، روی کار معنیداری که باید انجام بدی. کارهایی که ممکنه کوچیک باشه واقعا، ولی نویسنده میگه همون انجام دادن اون کار یه حس دستاورد داشتنی بهت میده که میتونه جایگزین خوبی باشه برای اینکه اونقدر به اون دوپامین هیت های ضربتی تکیه نکنی. اگر مخصوصا بیسلاین تو تونسته باشی تنظیم کنی، تونسته باشی نیاز دیگه نداشته باشی به اونا، کم کم میتونی از خوشحالی این دستاوردها هم واقعا کیف کنی. اینا راه حلایی که احتمالاً بعضیاش آشناست، بعضیاشو امتحان کردیم، بعضیاشو توش موفق بودیم، بعضیا رو شکست خوردیم. این کتاب خوبیش اینه که از اینجور راه حلا داره، هم کتاب هم مصاحبه‌های خانم نویسنده. میگه ما تقریباً هممون به دوپامین معتادیم. واقعا حرف مغز کتاب به یک معنی اینه که ما فکر نکنیم که این کتاب رو دارم میخونم که بتونم به دوستام کمک کنم. نه بابا، خودت گرفتاری. و واقعا هدف نویسنده اینه که بگه که اولا این اعتیاد خیلی باعث درد و رنج اضافه‌ای شده، بعدش هم خیلی کیفیت زندگیمون رو تحت تاثیر قرار داده، و بعدش هم که یه سری پیشنهادایی من دارم که بیا گوش بده و شاید بهت کمک کرد، چون که به خیلی‌ها اینا کمک کرده و من با خیلی آدمای معتاد کار کردم و اونا این چیزها بعضیاشون در درجات مختلف بهشون کمک کرده. مخصوصا تو این دنیایی که ما هستیم که پر از محرک‌های دوپامینی، ما معتاد دوپامینیم و در دنیایی هستیم که از محرک‌های دوپامینی پره. همه ما مستعد این هستیم که بریم دنبال اون لذت‌های فوری، اون پاداش‌های آنی. یه چیزی رو امروز می‌خری، فردا در خونته. یه چیزی می‌خوای بدونی، 1 ثانیه بعد جواب جلوی چشمته یا تو گوشته. و این خب اثر میذاره رو ساختارهای مغزی ما، اثر میذاره. اگه بری دنبال پاداش فوری، اون بخشی از مغزت فعال میشه که به لذت مربوطه. اما اگر پاداش رو به تأخیر بندازی، بخشایی که فعالتر میشن بخشایی هستن که به تصمیم گیری، به تفکر ربط دارن. بر همینی که اینقدر مهمه به تأخیر انداختن پاداش، عادت نکردن به پاداشای آنی. حواسمون نباشه تو این دنیایی که کلی دسترسی هست به همه چیزایی که در جا بهمون پاداش میده، لذت و جایزه میده، این بخش لذت جومون هی تقویت میشه. اون بخشی که لازم داره فکر کنه، برنامه ریزی کنه، تصمیم گیری بکنه، هی ضعیفتر میشه. و میشه تصور کرد که این در بلند مدت چه میتونه بکنه با زندگی ما که مثلا آدم بالغی هستیم که گرفتار این میشیم، با زندگی بچه هایی که از سن خیلی پایین گرفتار این سیکل میشن. یکی دیگه از پیشنهادهای عملی نویسنده رو هم بگم بعد برم توی جمع‌بندی. اینو خیلی جالبم، از چند جای هم مختلف من از ایشون شنیدم. میگه روزه دوپامین بگیری، دوپامین فست، یک دوره پرهیز کامل. نویسنده توی مصاحبه میگفت 30 روزه. میگفت این سیستم پاداش مغز رو بهش استراحت بده 30 روزی که 2 هفته اولش گفت واقعا ممکنه نصفت کنه، ولی بعدش راحت تر میشه که بتونی میلت رو کنترل کنی و بتونی از کارها و چیزهای سالم تر هم لذت ببری. این البته واسه اونایی که انقدی وضعشون بد نیست دیگه، چون بعضی هم هستن که اگر دستشون برسه مصرف میکنه و اونا دیگه طبعا یه سطح دیگری از مراقبت و مداخله رو لازم دارن. یه نکته دیگه ولی در مورد ورزش، چون گفتم که این الا کلنگه هست و باید همش متعادل بشه و بالانس بشه و اینا، گفتیم وقتی وزنه لذت رو خورده سنگین کنیم، سمت دردم عملا سنگین تر میشه. خب سوالی که پیش میاد اینه که برعکسش چی؟ اگر سمت درد رو بیشتر کنیم، آیا لذت خود به خود بیشتر میشه؟ و جواب اینه که آره، اتفاقی که بعد از ورزش کردن میفته همینه. اون حس سرخوشی و سبکی که بعد از ورزش تجربه میکنی، بدنت خسته است، عضلاتت احتمالاً درد میکنه، ولی داری لذت میبری. این همینه. و بعد از این استفاده میکنه درباره این چیزی که خیلی هم حالا باب شده و خیلی ها انجام میدن و واقعا هم کار جالبی هست،
کولد پلانج یا توی وان آب سرد نشستن یا حالا دوش آب سرده، رفتن زیر آب سرد یا توی آب سرد اختیاری، رفتن اختیاری، توی مواجه شدن اختیاری با سرما، بذار اینطوری بگم. به خاطر اینکه ما معمولا از سرما فراریم، کی از سرما اینطوری خوشش میاد؟ ولی اینکه آدم عمدن بره خودشو بندازه توی سختی سرما، به شکل عجیبی این باعث سرخوشی و نشاط میشه. کتاب که اصلا داستانی که تعریف میکنه، میگه یکی بود یک اعتیادی پیدا کرده بود به یک داروی از این داروهای مشتقات تریاک سبک. بعد برای اینکه اینو ترک کنه، یکی از کارهایی که کرده بود دوش آب سرد بود. نه اینکه مثلا با دوش آب سرد اعتیادشو ترک کرده بودم، ولی یه رفتار عامدانه ای رو آورده بود، وارد کاراش کرده بود که الا کلنگ توی مغزش رو به طرف اون جایی که میخواد بتونه برگردونه. این فاستینگ هم هست، حالا همین روزه‌داری معمولی، پیاده روی، ورزش، اینا هم چیزایی هست که یک فشاری، یک محدودیت خودخواسته ای رو یک کسی میاره توی زندگیش و بعد از این کمک میگیره برای اینکه رابطه‌اش رو با دوپامین به حالت عادی نزدیکتر کنه. یعنی کاری که داره اینجا میکنه چیه؟ اینی که به جای اینکه از سختی‌های کوچیک فرار کنه، به استقبالشون بره، ازشون استفاده کنه برای برگردوندن بیسلاین دوپامین به اون جایی که باید باشه. این پریدن توی آب سرد و اینا هم باز یه چیزیه که من تجربه شخصی خودم هم میگه. من این کارو میکردم بدون اینکه بدونم که توضیحش چیه. یعنی دوستم هم یه دفعه گفتش که این کاری که میکنی حالا برای کجات خوبه، برای چیت خوبه؟ گفتم حالا نمیدونم واقعا، خیلی هم برام مهم نیست. برای من مهمه که مثلا این کار ضرری نداشته باشه، خطری نداشته باشه و اونطوری انجامش بدم که مثلا سیف و خطری نداره اینا. ولی دیگه بیشتر از اینشون نمیدونم، اونقدی هم مهم نیست، چون میفهمم برام خوبه. من متوجه این سرخوشی خیلی زیادی که از این میگیرم هستم و اینو میدونم که جای دیگه ای نمیتونم اینطوری بگیرم. خیلی بی‌ضرر داره به من یک سرخوشی خیلی شدید و زیادی میده. ولی بعدن با خوندن همین حرفای ایشون درباره دوپامین و شنیدنش، مکانیزم عملکرد اون رو هم فهمیدم که این کولد پلانج و زیر دوش آب سرد رفتن، مخصوصا اگر منظم باشه، مخصوصا طولانی، نه که مثلا بری زیر دوش بیای بیرون، مثلا یه خورده طولانی باشه اونا که سرماش واقعا بره تو، مکانیزمش رو توضیح میده، متوجه میشید چرا کار میکنه، چرا خوبه. این همه امکانات و این همه دسترسی و اینا توی این دنیا هست و ما میدونیم که این دنیا برای ما بهینه نیست. یعنی ما خودمون رو ول کنیم به فنا میریم. یعنی باید مواظب خودمون باشیم، باید نذاریم که یه بلاهایی سرمون بیاد، از جمله بلایی که با دنبال کردن لذت‌های ساده دم دستی گذرا به سرمون میاد و در میان مدت و بلند مدت کیفیت زندگی اون رو میتونه خیلی بیاره پایین. میتونه یه کاری کنه از خواسته های بزرگمون رد بشیم، بیخیالشون بشیم، اصلا دیگه نداشته باشیم دنبالشون بریم، از استانداردهای اخلاقیمون، از استانداردهای رفتاریمون کوتاه بیایم و بعد یهو چشمون رو واکنیم ببینیم داریم یه زندگی میکنیم که واقعا با خواسته های عمیق خودمون هیچ مطابقتی نداره. اینطوری که فکر میکنی این کتاب به نظرم خیلی مفیدترم میشه. این مفهوم ترازوی درد و لذت خیلی برای من مفهوم مهم و جالبی شد و به نظرم در دنیایی که این همه چیزای لذت بخش دم دست ما هست، خیلی باید حواسمون به این تعادل باشه. بی امان دنبال دوپامین دویدن میبره ترازوی ما رو ناخواسته به سمت یه بیسلاینی که واقعا دیگه اونجا همش چیزی که گیرمون میاد ناآرامیه و بیقراریه و ناراحتیه و دیگه توش هیچ اثری از این لذتی که روزگاری میگرفتیم نیست. میریم دنبال خوشحالی ولی اون چیزی که گیرمون میاد تو خوشحالمون که نمیکنه، هیچ ممکنه پایینتر هم بفرستدمون. به جاش نویسنده میگه که ما باید تلاش کنیم که سیستم پاداشمون انعطاف پذیرتر و متعادلتر باشه و یک طیف کاملتری از تجربه های انسانی رو باهاش مواجه بشیم که توش هم دردهای اجتناب ناپذیر هست و هم لذتهای دست کم گرفته شده.